قبل از اینکه قسمت 23 رو شروع کنیم باید بهتون بگم که اگر با آموزش‌های فتوشاپ، پریمیر، افتر افکتس، لایتروم هر چیزی که مربوط به ادیت و تدوین میشه علاقه دارید حتما این کانال رو سابسکرایب کنید. اما بریم سراغ موشن ترکر آبجکت. این ویدیو رو ببینید. خب برای پیاده کردن این مدل ادیت روی ویدیومون، بعد از اینکه فوتیجمون رو وارد برنامه کردیم، از قسمت بادن ادیتور گزینه شو رولرز و همینطور شو گایدز رو انتخاب می‌کنیم که توی این قسمت برامون اضافه شه. حالا نشانگر فیلم رو روی اون فریم قرار میدیم که می‌خوایم از اونجا به بعد این ادیت روی ویدیومون قرار بگیره. من توی این ویدیو می‌خوام از اولین فریم شروع کنم. کادر آبی رنگی که برامون ایجاد شده رو دقیقاً روی نقطه قرار میدیم که می‌خوایم موشن ترکرمون بر اساس اون نقطه باشه. توی این ویدیو من بینی سوژه مورد نظرم رو به عنوان نقطه مرکزی و اصلیم انتخاب میکنم. حالا از قسمت افکت کنترل روی این قسمت کلیک میکنیم تا برای من اولین کی فریم پوزیشن ایجاد شه. حالا مجدد برمیگردیم به ویدیومون و اینجا یک فریم جلو میریم و با هر بار جابجا شدن نقطه‌ای که در نظر گرفتیم کادر رو هم جابجا میکنیم تا درست در مرکز انتخاب ما قرار بگیره. اگه نمیتونستید که ویدیوتون رو جابجا کنید، یادتون باشه که روی موشن کلیک کرده باشید و با کلیک چپ روی تصویر اون رو به راحتی جابجا کنید. در نهایت اگر دیدید که از بالا، پایین یا چپ و راست ویدیوتون زده میشه، میتونید میزان اسکیل رو تغییر بدید و اونو بزرگتر کنید. حالا میتونید نتیجه نهایی کار رو ببینید. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. تا قسمت بعدی